روز کریسمس، یعنی اونا میگن که در این روز کی تولد شده؟ праздником Рождества Христова. بچه خدا تولد شده. ما دیگر ناچاریم، ما ضروریم که در هر یک رسم هاشون، در هر یک ایده هاشون مقصد اونها را تبریک بگیم، تهنیه بگیم. این حالا وقتی که تو برازو میگی مبارک چی مانا؟ یعنی مبارک ولادت بچه خدا. و بسیاری کساس اینی عمق گپ نمیفهمن، نام خدا مفتی میمانه، مفت گپ زده میره. مفت باید گپ نزنه کسی. حداقل عقیده خدا بفهمه که اینی چی معنا میده. آیا او نصرانی که میکنه، آیا او تجلیل میکنه امروز از ولادت عیسی مسیحی که پیغمبر است، برو پرسانش کن. حداقل استادش کن. بگو برادر امیر روز کی تولد شد؟